سلام بینندگان عزیز و روزی تمام شم بخیر. بینندگان عزیز ما امروز رسیده در یک شهر نو، در یک ملک نو است در نیدرلندز و یالی مستاد است در پایتخت نیدرلندز که مشنا امستردام. پس پشت ما که ساختمان کتا است ایم است میوزیم به نام ریکس میوزیم یاد مشنا. فکر منم ای کتا ترین میوزیم باشد مابین امستردام، به خاطر که در امستردام چند تا دیگه میوزیم هم است. ساینس میوزیم است و یک تا دیگه است که نامش یالی فعلا زیاد رفته، ولی انمی جایشی واقعا یک خیلی خوب منظر داره که پس پشت میوزیم است. ای دستم کی است، دست چپ ما انا شریف جان کی ویدیو را ببره ای طرف یک کانال است که از این چی کشتی سواری موشه که میتونین از این چی تیکت شیر گرفته، بس اینا پیش او طرف کشتی سواری مبره. تیکت هم اونو ساختمان کی است، تیکت شون زون چی گرفته موشه دیگه. اینی جانب بس پس پشتی دیگه بیلدینگ هم است. اینمی جایی که است خیلی منظرش خوب شی است. دیگه بینندگان عزیز ایم است منی سنتری امستردام. باز رایی است که دیگه جایش رم بگشتی، دیگه شما همراه ما باشین و قنجقه ما امستردام شهر بگشتین. سلام بینندگان عزیز، هستیم در امستردام که هلند است. زیادتر هلند مگه و نامش خود نیدرلند، خبر نیم شهر هلند مگه. خیر ایش مو در کامنت بگیم برای اسمو کی چی لدره که هلند مگه. والله ما خودم می تعجب کردم شریف مو گفت هلند، ما در نقشه تاخنم که اونجا نیدرلندز لیکایه. خود تاخ کردم خوش آیدم، گفتم پایتخت از هلند باشد. نه بابا پایتختم خو امستردام نام داره دیگه. نمیفهمم که چرا. خب اگر کسایی که خبر است بگه ایرا هلند چرا میگن در کامنت اگر لیکایی کنه خیلی خوب مشنه در معلومات از مم اضافه مشنه، چون که مو راشی بگی امید خبر نیست که دلیل چی است که ایرا هلند هم میگه. دیگه یک خوبه ای زیادتر همینطور دریاچه است دیگه. زیادتر میگن دریاچه دیگه چکر خورده و زیادتر مردم مثلا هم رزا قایقا است که ده منیشی سفر منن خوب شه. دوستا می جای از یکی است نه. من خودم تبال خو ایتالی راوش نکردم نمادی، اما ایتالی در لیست ما است دیگه. انشالله ما به زودی در شهر ایتالی ام، ولی عکسایش که دیدم انمی جای ما در یاد ایتالی افتادم که ایتالی هم در نظرم یک جایشی انمیتر لیک مانند داره که دریاچه است و از اینج کشتی سواری مونه دیگه. این شهرم که است انمی جایشی هو به هوی امو جای ایتالی است. ان او طرفم موتر کانال است دیگه. خوب شی است واقعا در زیباییش اضافه مونن. خب دوستا تیکیت کردیم برای کروز، کانال کروز که است و این در کاتگو $22 یورو و ریزگو که است از 4 ساله تا 13 ساله را که است 13 یورو. بریم بچیم، برو بچیم. ایانت خود خوش داره نه. Good afternoon, everyone. Welcome aboard on this ship. دور میشه او دور مردم کلی دور شده پیش. My name is Ray. We come to make a tour for 1 hour and 15 minutes. دوستا ای کروزم که است 75 دقیقه است هر دو طرفه
بس کسایی که اگر دوست داشته باید به خاطر که این پورا شهری امستردام را طریقی کروز مبرا چکر میده. اما بغیر کروز هم دیگه اپشن هم داشته کشتی که سرشی واز است، مگر از ما خودان ما به خاطر که امروز هوا اینجی اقدر مناسب نیست، یعنی که من خود در اینجا مادم که واپس کورت پشت نشتم که یخ بودک، بس کم کم بارش هم مبارید از زمانی که ما تیکیت را گرفتی، بس گفتی خب بهتر می است که دقل در کروز بوری که سرشی بند است، اگر بارش شونه آدم تر نشنه، نه بس از خاطر ما کروز گرفتی. اگر کسایی که دوست داشته سرواز هم است، سرواشی خو اگر هوا خوب باشد خلا بهتر است، مزه میده. یعنی هم دوستا طریق شده که زیری پول در استیر شده رایسته دیگه. ماشاءالله کانال از نام خیلی امی دریاچه از این که کشتی اموره خیلی دراز است. اینم گفت من از شهر تقریبا 100 کیلومتر است که طریق از کشتی راموره. خلو را گرد کشتی مثلا هم زیاد نمیتر مابین رقم گل کوستی استرالیا وری مابین زیاد مابین دعاو جور شده کانال دا گرد برشی که و این باعث میشد مثلا توریست که است یک چیزی نو را بینگرنه، دیده یک چیزی نو است بجای یک مثلا تو منی فقط منی شهر قدم دی منی کشتی میشی موری سایمونی و منظره و دوربر خور سایمونی خوب شه خیلی لوکس واقعا خوب است ببینی از اینکه منظره خوب بوده نشان میدی. Or Gentleman's Canal to our right, and the Prinsengracht, or Prince's Canal, to our left. There are many coach houses on the right. They belong to the mansions over on the Herrengracht. های بالای $1,000,000 و این امو هتل است که لیدی گاگا اینا ما منیش توقف منه و در یک شاوش از 1300 یورو تا 6000 یورو کسا در شاو است سویت هایشی. یا هم کس در خانه در روی آو است که او زمانه خیلی ارزان بود و در زمانی دوربرای 1965 اترا خانه پیدا کرد. اینجا قیامت بوده. باز اینا جورگدو به این چیز شده که بسیار ارزان و خوب بوده در اون زمانه. باز مورد زمان دولت برای ایجا کست تکس و اینا تعیین کرده و اینا عالی در تمام سهولت ها کنک وصل است، مثل گیز او پایفی بدرفت همه چیز اینا وصل است، مثل سمت خانه وریه ولی گاه اینا عالی هم که است دورش منه شهر خیلی زیاده میترسته که اونا از اینجا دیگه جای حرکت مونه، اما اینها هیچ کس تقریبا در اینجا امیتا منده دیگه حرکت نه جایی. دوستان یالی ما آماده منی پارکی سیتی شی که در مرکزی شهر است. این پارک هم نامشی وندل پارک است. دیگه پارک شی تاجایر تازم و عمده خیلی خوب شی معلوم میده. دیگه باری گردبر دیگه جای شربی گشتی. یعنی روی در روی ام کی است. اینجی رستوران است، کافه و غیره. السلام علیکم بینندگان عزیز، امیدوارم که همه شما جور صحتمند باشین و یک روز خوب داشته باشین دیگه.
بخیر بلژیک زوستای بلژیک موقع بلژیم یعنی دیگه بلژیم دیگه ما مانعش داخل شدیم اون نشته بود بلژیم تو باورت نمیشه؟ نه ما وشتم نه نشته بود اون یوروپیان یونین فلگش هم مایه عزیزم دیگه والا یک چیزی خاص که تجربه کردم اینجا که دم اینه نیه؟ نه بلژیم بلژیایی ایم نداره یه دختر بلژی خانده مشتک چی میشه بلژی خانده ما بلژیم موگیده ایدش اینه می دیگه ما میگیم تو باورت نمیشه ما اولشی میس کده مشتک نمزو نه این بلژیم دیگه پس خب خداحافظ هلند نیدرلند یک چیز جالب بود در آمستردام که من شیشه رو که مواز کردم یک بوی خاص دیگه که ما زیاد نمیخوایم رو بگیم طرفدارش نیم از او خاطر یک بوی خاص در آمستردام است دیگه و او بالخصوص در شوای یک شنبه بیخی زیاده بچه ها گفته بود باز امیر مخچ تمامی شیشه بند بود دمونجی دم شهر از که ما معمولا میرسم کم که سرعت پای ما شیشه رو تانم عادت دارم که هوای فرش باید باز همین هوای فرش از این بوی دیگه مواد بود دیگه خب مورم بخیر این مادیم بخیر بلژیم واقعا ترافیک زیاد بود دوستا گفته بود که او قصرانیه اما متاسفانه از مو خیلی زیاد راه شد خب از طولم تیر میشیم $6 خم 8 یوروی خم بیل آمده که 6 یورویه بس دیگه راکم ترافیک هم بودکن ترافیک بودک شاید هم زمان شلوغیشی باشد و هوا هم که بارانی است دیگه امی که ما از این چیزا حرکت کردی از هالند تا بال را امی تر بارش مو باره دیگه هوای یوروپ است دیگه مو امی یک دو روز فقط در جرمنی یک دو روز وری که گرمی بودک کوراز جان مولود شده در مباس که در هالند تا شدی واپس هم کورای خور پاشیدی دیگه اینجا هم یالی که در بلژیم معلوم میده که فعلا بارانی است در نظرم اینجا هم خنک باشد جالبی موگیم که در امی تقریبا 2 هفته میشه که مو 2 هفته میشه آره 2 هفته بیشتر میشه که ما اوت روز نبوده که ما باریش گوش نکرده باشیم دیگه هیچ کی نکرده باشد مثلا صبحگاه یک ترترک کده خلاصه همه شب باریش بوده ما اوت روز بغیر باریش ما ندیدیم دیگه خب بارش نعمت خدای مبارک که سرسبزی امروز به وجود میاد خیلی خوبه دیگه مقصد بروگشتو یک ذره سخت است دیگه خوب است که ما مثلا موتور از خودمون ما است منتظر نیستیم اگر نه ما در مالزیا که یک از واقعا چه رفته بودیم برای چکر قد فامیل باز در یک جای رفتیم تاشدیم یک پارک بود خیلی خوب پارک هم بود تاشدیم از شهرم زیاد دور نبود مگر اونمونجی یک دفعه یک دفعه بارش شروع کرد که تو بارش که خدا مفهمه ما 4 ساعت اونمونجی ماندیم بعد از 4 ساعت ما آخر دیدیم که بارش استانه میشه حرکت کردیم آمدیم دیگه یک نزدیک سرک ما چیزی که تاکسی ها بود زنگ زدم اونجا نمادک هیچ کس نماد اپلیکیشن که ما داشتم دانلود شده بودم که بلدش گفتم که یک چیزی باید منم اینج ببره ولی بعد از تلاشای مثلا 4 ساعت که ما اونجا بودیم در باریش 1.5 ساعت دیگه هم بعد از اون بایلک ما تا نیستیم موافق شدیم که یک دانه موتور باید رو بیشیم بریم در هتل دیگه اینجا الحمدلله خب موتور از خودمون ما زیاد مشکلات خم مشکلات نیست باز اون موتور میشه دیگه یک جای گرم بودم میشه قرار نمونه موتور خاطم تر نمیشه دیگه حالی که بله سرک بوشتی باید روپی هم بیدی دیگه
داریم جسد شدن فقط پیسه ندیده نمیتونیم بریم نه خلاص ما رفتیم کیف وکدی ما میگردیم شیر خم میگیره خب باز یا زوره تو پیسه میده پیش دسته نه؟ یعنی شاید می بس کنه پسان یاشی چند خب ما پیش از ما 6 یورو شد 8 یورو یعنی شاید بس کنه تو پیچنشه برو پیش دوم تو ریدی باشد گفتن نمیشه مثلا تو پیسه رو تو دیدنی به خاطر که میتونی مالیت فایدی نه 7 euro بده 7 euro 7 euro بده So you just actually also has to pay for this? 7. Okay. There you go. Oh yeah, one more. She gave me €1.10, but I need €2. You need 2 euros. Yeah, that's okay. That's the Thank one. you, bye. Yeah. Oh sorry ما گم گردم ببخشید ما یاد نگرفتم ما قدشم کنفیوز بودم خالص دیس گرفتم ویدیو ریکاردینگ نکردم دوستا بلدیزی طولم 7 یورو گرفتن دیگه گفتن وقتی که برای ازی رام دین باید که هم 7 یورو بدین نه که نمیتون برین ما یک شوخی کردم گفتم استرالیا والا باید که بلدیزی پیسه بیده خنده کرد گفته خب 7 یورو دادی دیگه یالی هم اینه پیش رفته رایی استه کم منده دیگه منزل ما اگه 20 دقیقه دیگه منده نام خدا دوستای قدر بارش باریده رایی هستن همزو تا بلکه ما حرکت کرده استاپت نکده دیگه خدا زیاد بدیه دوستا از هالند در بلژیم هم که مایی دورا داره دیگه یک شی طول است یک شی بغیر طول است معلوم کرده است که اگر طول بخوای استفاده کنی او کم تیستر موره ولی پیسه میخواه بس مو ازی طول ما دادی دیگه در اینجی وقت که ما دی آخرشی بس پیسه میخواه بس بلدیزی که بودک 7 یورو بودک که مو 7 یورو دادی بس بعد از او گیت واز میشه تا که تو برشونی